سلام به همین دوستان. من چند تا رباعی میخونم و این مثنوی. از خانه هزار جوی گریان آمد، دلتنگی کوچه به خیابان آمد. یک عمر اگر ابر نبودیم، چرا روزی که به هم زدیم باران آمد. با خستگی هزار جنگ آمدم، آیینه سفر کردم و سنگ آمدم. یک لحظه خیال کن جهان دهکده است، من نیز همین قدر به تنگ آمدم. ببخشید گوشیم قفل شد. البته نسل جدید باید گوشی رو گرفت بگیم با کاغذ بنویس. آره دیگه به هر حال. آره. چشم و دل و جسم و روح گرم است به تو، هر شعله با شکوه گرم است به تو. مردم همه پشتشان به کوهی گرم است، خورشیدی و پشت کوه گرم است به تو. بسیار. این نقطه که اشک شعرهای ترم است، بر خاک سر جدای از پیکرم است. چون یای الفبا کمری خم دارم، از بس که همیشه حرف پشت سرم است. و رباعی آخر: صحرا صحرا سترگ تر خواهد شد، گرگی که نمرد گرگ تر خواهد شد. گیرم همه عمر سنگ پرتاب کنید، این کوه فقط بزرگ تر خواهد شد. و یک مثنوی: ای گریه ای گریه، چشمهای ترم آبرو برند، نگذار بین جمع به رویم بیاورند. افتادم چنان که خیابان روسیا، پا در گلم چنان که چراغ چهار راه. هم کشتی نجاتم و هم کشتی هلاک، افتادم به گریه و افتادم به خاک. در سرگذشت رود به جز سیر اشک نیست، چیزی اگر به رخ بکشد غیر اشک نیست. سالی هزار سال تو را خواب دیدند، این چشمها به لطف غمت آب دیدند. می ترسم ای امید همه روز هفته‌ام، روزی به این خرابه بیایی که رفتم. اینجا که هر که سوخته از فقر سوخته، کبریت هم کلاه سرش را فروخته. زیر هزار بار مصیبت کمر شکست، یعنی که بر نگرد پل پشت سر شکست. از من ببر ببر که به قدر تنت شوم، دور تو را بگیرم و پیراهنت شوم. دکمه به دکمه این همه وابسته داری و در پیرهن دو شاعر برجسته داری و قله به قله فاتح شعری سرآمدی. تو از پس دو کوه چگونه برآمدی؟ من
عاشق تو هستم و پس هم نمی کشم. سیگار هیچ بی تو نفس هم نمی کشم. مثل من و تو بی جهت از هم بریدند، این چشمهای تر مگر از هم چه دیدند؟ کوه سترگ مانع سیل بهار نیست، چیزی حریف گریه بی اختیار نیست. از من نخواه کوه بمانم بایستم، من مرد روزهای بدون تو نیستم. ممنون. متشکرم.